بفرمایید تا خود بفرمایید بلند نشین راحت باش. شما چرا قطع کردین؟ بزنی اینجا چه غلطی میکنی؟ خیلی بی‌معرفتی شهرزاد. یه سال شوهرت بودم، من واسه جشن عقدت دعوت نکردی؟ خواستم شاهد عقدت باشم. خفه شو مرتی که عروسی مبارک! چی شد؟ همه رو کشتم. چی شد؟ همه رو کشتی. چی رو کشتی؟ همه رو کشتم. شهرزاد رو من کشتم. چی کار داری میکنی؟ دیوونه بده من بده به من گفتم بده من بلند شو خیلی کار داریم. بلند شو آروم باش. بلند شو چیزی نیست. حالا من چی کار کنم؟ من بدون بزرگ آقا چی کار باید بکنم؟ تو بدون بزرگ آقا دنیا رو بگیر تو دستت پسرم. دست به من نزن. نمیخوام دیگه هیچ وقت اینطوری صدام کنی. فهمیدی؟ خوشم نمیاد فهمیدی؟ باشه آروم باش. هر طوری تو بخوای صدات میکنم. بیا کم آب بخور. این مرده. نه شیرینش خواه زنده است. ببین تا خبر فوت بزرگ آقا پخش بشه این شغالا و لاشخورا به بوی سهم و ارث و میراث مثل برق و باد میرسن. خواهر بزرگ آقا هم داره میاد. اون زبون شغالا و لاشخورا رو خوب بلده. متوجه شدی؟ اصلا نگران نباش. نگران هیچی نباش. به شیراز رفتنت رازی نبود ما اصلا بفرمایید. ممنون آقا حسین. کی فکرشو میکرد که حکمت خدا این باشه که شهرزاد آقا فرهاد با ماشین جمشید خدا بیامرز برن ماه حسن. آخه این خانم جون همیشه تو همه چی دنبال یه حکمتی میگرد. بابا خدا رو شکر بالاخره این دوتا کفتر عاشق به هم دیگه رسیدن. مادر جون آروم بری قربونتا. عجله کارش نیتونه قربونت. چشم مادر شما نگران نباشید. کاش فردا صبح میرفتیم. بچه‌ن مگه مرزیه؟ همچین نرمک و دلی میرن دیگه. نمیدونی دل من چه صحرای وحشت. زودترم برم بهتره. خانم جون من امیدمو به شما سپردم. تو رو خدا هر روز بهش سر بزنیم. منم هر روز تلفن میکنم حالشو میپرسم. اگه چیزی شد به من حتما خبر بدین و ملاحظه نکنین. من آب دستم باشه میذارم زمین برمیگردم. خاطر جمع باشه مادر. روزی 2 بار شده بهش سر بابا بریم دیگه 2 ساعت وایسادیم برچلوس کردیم وسط داریم خداحافظی میکنیم. بفرمایید آقا دومان. خیالتونم تخت باشه من چارچشمی مواظب تاج سرمون هستم. مادر زن عزیزمون. شما فقط به پا زیادی نوچ نشی. میگم اصلا اسم این ماه حسن رو باید میذاشتن ماه مربع آدم زیاد نوش نشه نه. فرمی خانم خدا. بفرمایید. سفرتون بخیر باشه. خدا حافظ. احتیاط کنید. سفرتون بخیر باشه. آقا هاشم کاش بچه ها رو شبونه رایی نمی کردیم میذاشتیم فردا صبح. یه مطلبی پیش اومد کرده که نمیخواستم اونا مطلع بشه. گرنه ایششون تهش میشد ما اثرشون زهر مار. چه مطلبی؟ باید لباسای عروسی را تن بکنید، لباس عزا رو تن کنید.
برای چی لباس عزا؟ بزرگ آقا رفت به رحمت خدا. وای میرم یه لیوان آبغن برای میرم. بابا چی شده بزرگ آقا چی شده؟ چیزی نشد. میرم. چی تو اون روزنامه نوشته که اینقدر غرقش شدی؟ خبر فوت بزرگ آقا دیوان سالار. کی از حالا؟ پدر همین دختره، یکی از کله گنده های تهرون بوده. نمیشناختی؟ نه بابا، من ننم با کله گنده های تهرون رفت آمد میکرده یا بابا؟ حالا دلیل مرگش چی بوده؟ اینجا که نوشته سکته کرده، اگه راستشو گفته باشه. دروغش چیه باز؟ والا تو این مملکت هر اتفاقی که میفته دروغشو تو روزنامه ها مینویسن، راستش بعدن از بین حرفا و پچ‌پچ‌های مردم بیرون میزنه. خانم اسلامی یه لحظه بیا تا میام یه نفسی بگیرم صدا میزنم. نه دروغه. آقا جون آقا جون آقا جون آقا جون آقا جون. آقای دکتر مریضتون به پیش اومدن. آقا جون یعنی که آقا جون بسانه به حالی رو به هیچیش نبودینه. آقا جون رو کشتن آقا جون. خیلی خوب عزیزم، خیلی خوب. صبر کن، آروم آروم آروم. خیلی خوب. جناب دکتر نکنه به خواب طولانی بره. نه، اون حالت به دلیل همون شوک اولیه بود. الانم یواش یواش خودشونو باید با شرایط جدید وفق بدن. فکر کنم تو همین 2 روز آینده بتونیم ببرینشون منزل. ببریم منزل؟ بله. آخ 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 آخ، اینطوری روح بزرگ آقا معذب میشه. روح بزرگ آقا معذب میشه؟ برای چی؟ چطور بگم؟ بزرگ آقا چند روز قبل از فوتشون به من امر کردن که شیرین خانم رو دور از تهران توی دارالمجانین آبرومند بستری کنم. یه جایی که پچه با پچش به گوش غیر نرسه. از خدا پنهون نیست، از شما هم پنهون نباشه. به من گفتن که نگران جون اهل عمارتن، نمیخواستن خدایی نکرده شیرین خانم کاری بکنن که رفو کردنش سخت باشه. برای همین اگر شما یه دستخطی بنویسید تأکید کنیم که شیرین خانم برای چند وقتی از همینجا راهی دارالمجانین بشه، روح اون مرحوم رو شاد کردیم. ولی خب
هنوز معلوم نیست حالت روانی ایشون اینقدر وخیم باشه که بخوایم اینجوری فوری فوتی بفرستیمشون آسایشگاه. بله شما طبیبید و تو علمتون هم شکی نیست، ولی ایشون هم پدر شیرین خانم بودن، بعدشون که نمیخواستن. بله اصلا ایشون آیت خیرخواهی بودن. یادم هست همون روزهای آخر درباره شما از من پرسجو کردن که چطور میشه یه درمونگاه براتون دست و پا کرد که به اسم خودتونم باشه. میگفتن این طبیب به گردن خاندان ما حق داره، تا وقتی مطیع درگاه ماست ما هم باید به فکر رزق و روزیش باشیم دیگه. یا نصیب و یا قسمت. با اجازه. خواهش میکنم. بر پیش. آقای دکتر، بله تلفن با شما کار داره. باشه اومدم. آدم باورش نمیشه این شهر واقعی باشه. انگار افتادی وسط یه حجم بیپایانی از نقش و نگار فیروزه‌ای رنگ که هر گوشش تو هر زاویه‌اش یه دیگه از بهشت و جا گذاشتن. چه تعبیر قشنگی. از 400 سال پیش که میگن شاه عباس این میدونو ساخته، چه اتفاقات تلخ و شیرینی که اینجا نیفتاده. فکر کن چه آدمایی واسه اولین بار اینجا هم دیگه رو دیدن و عاشق هم شدن، و چه عشاقی که واسه آخرین بار با هم دیگه اینجا ودا کردن. فکر میکنی بالاخره به سر اونایی که آخرین بار اینجا از هم جدا شدن چی اومد؟ چی بگه؟ اما نه، گوش کن. انگار همگی دارن یه شعری رو زمزمه میکنن. برو یه عشق برون از سر راه نگه هم، رود این یار منو میل تماشا دارم. ولی من یه صداهای دیگه‌ای دارم میشنوم. صدای همه اون عشاقی که دلشون میخواست به جای من تو الان اینجا بودن. گوش کن. انگار همه با هم دارن یه شعری میخونن. گر برکنم دل از تو و بردارم از تو مهر، آن مهر بر کف کنم آن دل کجا برم. آن دل کجا برم. اسمت چی بود؟ چاکر شما فری. فری؟ کجایی مرا؟ کی میرسی؟ حدوداً یه ساعت و نیم دیگه خانم.
سرتون سلامت. خدا رحمتش قباد، خوب نگاه کن. بزرگ آقا دیوان سالار، زنم و معصومه، پسرم واد، مادرت، پدرت، خدا رحمتشون کنه. این دنیا به هیچ کس وفا نکرده. قسمت نبود پدرتو ببینی، اما همیشه بهت گفتم مرد بزرگی بود، به بزرگی بزرگ آقا. مادرت عین برگ گل، خدا رحمتشون کنه. الان همه زیر یه وجب خاک آروم گرفته. دیر یا زود نوبت من و تو و شیرینم میرسه، اما تا اون موقع کارهای زیادی داریم که باید انجام بدیم. شما هم نگران نباش داداش. شیرین به زودی زود سلامتیشو به دست میاره. برادرزادت قباد هم مثل یک مرد میشینه جای شما. خودت کنترل کن. آقا عطا آقا عطا سلام. به آقا فرهاد، احوال چطوری؟ خیلی دیر اومدی فرهاد جون. احوال شما خوبی؟ خوش اومدی. آقا عطا که صحبتشو میکرده بودم. بله خیلی تعریفی شما رو با شنفتیم از ایشون. بفرمایید. بفرمایید بابا. دست درد نکنه. دست شما درد نکنه. میشه جون. ببخشید خانم. حجره درویشی پذیرایی هم درویشی. دست شما درد نکنه. اختیار دارید، خیلی هم عالیه، دستتون درد نکنه.
آقا فرهاد قابل ندونستن که اومدنتون زودتر به ما خبر بدن که راسته بازار براتون چراغون کنم و گوسفند زمین بزنم و یه عروسی قلم زنی هم اینجا براتون ای بابا راستش مطمئن نبودم به شنیده ها. اصلا فکر نمی‌کردم بتونم پیداتون کنم. شما هم که نه تلفنی نه نامه‌ای نه تلگرافی، رفتین یهو بینشون شدین. به قول شعرا گوشه عزلت و سکوت پیشه کردین آقا عطا. شما به این همه سر صدا میگون سکوت؟ من از هیاهو به هیاهو کوچ کردم آقا فرهاد. از هیاهوی باختر امروز و خطراتی بعد از کودتا به هیاهوی راستی قلم زدم. دست کمی سر صدا و هیاهو به یه سینی یا آینه و شمدون خط میشه که به یه دردی میخوره. یعنی فکر میکنین اون همه مبارزه قبل کودتا و زندونی شدنتون بعد کودتا هیچ جوری به درد نمیخوره؟ اگه خورده بود خانوم من کجا و شغل اجدادی پدر و پدر بزرگم کجا که بیشینم اینجا با دق دلم و سر این مسی بی زبون درارم. اگه جدی به درد خورده بود کجا اون همه شور آرزو توفیسگی گرمی شد؟ کجا این همه جوان از دست میرفتن؟ آخرش همون بنده خدا نوید فرحمن اون که آزاد شد. بله آزاد شد، اما تو همین راه اصفهان تهرون یه کامیون مثلا اتفاقی از رو ماشینش رد شد و قاتلش هم هنوز نگرفتن. ایداد و بیداد. نوید نه اولیش بود نه آخریش. دکتر مصدقم که بندیه بنده، حسینم که تیربارون شد بماند. منظورش از حسین دکتر فاطمی. آقا عطا و دکتر فاطمی یه مدرسه میرفتن اصفهان. رفقای گرما و گلستان بودن از بچگی. هیچ کس مثل من نمیدونست که خدا بیامرزیش تو سر داشت. از زمانی که نوسیویل بودیم اون همش غم مردم داشت. همیشه میگفت آیا میشه روزی بیاد که نه دستی کسی بسته باشه نه زبونش. الان چطور شد؟ کجا رفت اون همه خیال خاصه؟ تبدیل شد به یه مش خاک. ببخشی شهزاد خانم ناراحتتون کردم. خواهش میکنم، خیلی متاسفم، ولی من فکر میکنم همه اونچه که پیش اومد، همه خونایی که ریخته شد یا همه آدمای خوشفکر پرشوری که به زندون افتادن، نمیشه که همش یه دفعه باد هوا بشه. حتما هر کدوم به موقعش تاثیر خودشونو میذارن تو تاریخ. شاید زمانش نرسیده بوده، ولی زمانش بالاخره میرسه. نباید ناامید شد. به به، ما رو باش که میخواستیم یه جوری به عروس خانم هشدار بدیم که مواظبی زبونی سرخ آقا فرهاد باشد که سری سبزشو به باد نده. ها یکی باید بچسبت به زبونی خود عروس خانم که انگاری اصلا این آقلی یوانی میقوله. آقلی؟ یعنی آبا هیچ جوری از آسیاد نمیفته. بله میدونم.
بیا تو. شب بخیر خانم. چیزایی که میخواستم آوردی؟ همونطور که امر کردین کل روزنامه‌جات از زمان فوت اخوی مرحومتون تا به امروز. به اضافه سیاهه میراث‌خوارا و ریز املاک و مستقلات بزرگاقا. اینطور که پیداست بزرگاقا پیشتر فکر همه چیزو کرده بودن. جار و جنجالی در کار نیست. جار و جنجال یه جای دیگه است. نمیونه میراث‌خوارا. من دلنگران شرکام. اونایی که تو تجارت خونه با ما شریکن. تو این بلبشو ادعای تخت نشینی کنه. از اونا بدتر کسایین که دندون تیز کردن واسه جانشینی بزرگ آقا و سالاری دیوان سالار. دسته اول حرف شما متین، یه زمزمه های رسیده به گوش، ولی کلن سر بخشی از تجارت خونه دیوان سالار بی کلاس فعلا که شرحش فقط خاطر شما رو مکدر میکنه. میخوام بشنوم. چطور بگم؟ تجارت خونه بزرگ آقا رو واردات پارچه فاستونی میچرخید که بعد فوت بزرگ آقا از بالا امتیازش رو کلن تعلیق کردن واسه ما. دلیلش چیه؟ کار وابسته های درباره. بی‌اعتماد شدن نسبت به ما. شایدن منتظرم ببینم بعد بزرگ آقا این خاندان سامون میگیره یا نه. میرسیم به دسته دوم که هنوز نق و نقی نکردم. نق و نق چی؟ اونم هنوز که نه به داره نه به باره. ببین نصرت، میخوام شاخشونه کشا و مدعیا و موی دماغا و عداعتفاریا رو برام سوا کنی. میخوام پیش از 40 سنگامو وا بکنم باشون. تا 40 که مورد حرمت داره. 1 دقیقه بعد 40 خاک سرد میشه به آنی. بعدش هم که شاخ و شاخشونه کشی و دعوا و بلوا. میخوام 2 تا یکی کنم. هم 40 مرحوم اخویم، هم تکلیف روشنی سر و سروری خاندان دیوان سالار. جسارتا خیلی هم وقت نداریم تا 40. شاید اگر میشد اون مجلس. نه نمیشه. پس دارم واسه دیوار قصه حسین کرد میخونم. بعد 40 مرده سفرش تمام شده به سلامت رسیده به مقصد. نه که تو راه باشه و همه تو رو در ویسی اهل و عیالش. با این جماعت هم تا سر سفره رو در ویسی و تعارف نشستی حرفت برو داره. وگرنه بعدش همشون هارتر از هار میشن. میفهمی چی میگم؟ بله سرکار خانم. نه مونده تا بفهمی. میتونی بری. بله خانم. اینجا چی کار میکنی؟ باید کار دارم. باز دوباره چی شده؟ چی میخواستی بشه؟ برو برم با حرف میزنم. کیک کجا رفته؟ چیکار میکنی؟ برم کن. از چی نایمه؟ از چی نایمه؟ چیکار داری با من؟ برم کن بینم. زنه ای بابا اون زنه بلقه سلام تو اتاق برادرشه. بیاد تو رو با این حال معیوب ببینه شاتار شطوری را مندازه اون سرش را پیدا. بذار اول خرد از پل بگذره اون وقت. چی داری همینجور سغرا کبرا میباکاز خودت؟ زنه چیه؟ باش ندارم پای سر همه بلقیس همینطوری حرف بزنی ها.
اون بلقیس خاتون دیوان سالاره، فهمیدی؟ باش بعدش هم امروز تو قبرستون واسه چی شهرزاد نیومده بود؟ گویا قبل اینکه خبردار مرگ بزرگ آقا بشن واسه محصل رفتن سمت شیراز. محصل؟ خوشت باشه آقا باد، کلاتو بذار بالاتر، بر تیکه ناموس دوز کسافت عشقتو برداشته رفته محصل. اونا الان رسما و عرفا زن و شوهرن. گوه خورده مرتی که پدت فقط مالا قواد میفهمی؟ پسر جون از قدیم گفتن بالا بشین حرفای گنده بزن. میخوای شهرزاد دوباره ما رو تو باشه؟ نقلی نیست. اول باید پا صف کنی بشینی پشت میز بزرگ آقا. کی بود اون وقتی که بزرگ آقا اینجا نفسش به خورخور افتاده بود میگفت وقتی مرد تو میشه همه کاره؟ من بودم، الانشم میگم، ولی حرف من این نیست. همین عمه بلقیس الان 4 قبضه پشتته. نباس رفتاری از تو سر بزنه که تو تواداری از تو پاسوس کنه. من اینو میگم. خیلی خوب، الان بلند شو بریم بگی بخواب تا حالت بهتر شه. بلند شو برم کماش بشیدم. خیلی خوب، برم کماش من اینجا بمیرم درد کنم. برم کنی بابا. پسر جون بیا همینجا بگی بخواب. منم برم یه جور خاکندازی همین جمع کنی تو جمع و جور کنم. بگی بخواب حالت بهتر میشه. اسرت میخوای باور کنم که بابامی ها فقط یه راه داره، ترتیب بده شهرزاد از شیراز تنها برگرده بدون اون حروم لقمه. اگه بابا باشی میفهمی حالا روزگار. چیه؟ هیچی. اینقدر قیافم خنده دار شده؟ نه اصلا خیلی خوبه، ولی خب خیلی عوض شدی، از این فرهاد دیگه شدی. حالا خوبه خودت مجوز دادی به آقا عطا که منو ببره بسپره دست سلمونی 4 سو مقصود آقا. اصلا هم الان پشیمون نیستم. بله. ولی میگم طول میکشه آدم به این ریخت و رافع جدید عادت کنه. چی شد؟ مگه نمیخواستی خاطره این 40 ستون رو برام تعریف کنی؟ میگن وقتی محمود افغان اصفهان تصرف کرد یه مهمونی خیلی بزرگی اینجا ترتیب داد و بعد تمام شاهزاده ها و درباریای نزدیک به شاه سلطان حسین شکست خورده رو یه جا و همینجا سر برید. از پیر و جوون تا بزرگ و خوش. فرهاد ناسلامتی اومدی ماه عسل، خاطره بهتری نداشتی برای من تعریف کنی؟ اتفاقا اینو برات گفتم تا بدونی بر سر این ملت با ذوق و هنری که نظیر همچین شاهکارایی رو خلق کرده چه مصیبت ها و بلاهایی که نیاوردن. یکی آوردتت یکم به وقتش بیاد میبرد. وقتش که یه زنی که وقتش وقتیه که حالا یکم به قاعده بشه. آدمای آقا جونم پوستتو بکنن توش پلو کاه کنن. اگه عقل داشتی که اینجوری حرف نمیزدی، باید قرصتو بخوری آروم بگیری. دیوونه نیستم. من دیوونه نیستم، من دختر بزرگ آقام. اراده کنم کل این دارالمجانین رو میخرم و میفروشم تا رم باشه بفروش وسط هر کاری که دوست داری بکن، ولی قبلش باید اون قرصتو بخوری. انگار حرف حساب حالیت نمیشه، باید زوره که قرصتو بدم.
یه جا بمون. نمیخوام. دیوونه روانی. بخور ببینم. دهنتو باز کن ببینم. بخور ببینم دیوونه. قورتش بده. یالا قورتش بده. قورتش بده ببینم. قورتش بده. بهت میگم قورتش بده. سلام خانم. سلام خانم. سلام. معطل چی هستی؟ تشریف نمیارین داخل؟ آقا بادم یه ساعتی میشه اومدن. نه کارهای واجبتری داریم بجان. خب پس اگر موافق باشین با اتومبیل مرحوم برادرتون بریم. این ریختی شاید درست‌تر باشه. منظور بنده رو التفات میفرمایید که. چطوری این همه زیبایی یه جا جمع شده؟ همونجوری که تو وجود تو جمع شده. میدونی شهرزاد، این روزا همش فکر میکنم که خوابم. همش میترسم یکی بیدارم کنه و برگردم به اون روزهای پر حسرت پر از تنهایی. میدونی شهرزاد، بی تو شهر و دنیا و زمین واسه مجالبه. حالا من بیشتر بهت زدم تا خواب و بیدار. نمیدونم از این همه خوشبختی و خوشحالی و آرامش بهتم برده. اصلا انگار روحم تعجب کرده که کنار تو هم. یه شکلی کنارت قد میکشم که فکر میکنم هر آن ممکنه سرم بخوره به طاق آسمون. فقط چی امیده؟ همینجا توی یکی از قشنگترین مکانهای دنیا بهت قول میدم یه روزی امیده برگردونم پیش خودم. دزدیده چون جان میروی اندر میان جان من، سرو خرامان منی ای رونق بستان من. چون میروی بی من مرو ای جان جان بی تن مرو و از چشم من بیرون مشو ای شعله تابان من. توی حرف و گپ تلفنی با اخویم من قبل فوتشون از تو خیلی تعریف میکردن. راضی بودن. غلام خانه‌زادم خانم. انشالله که هرچه خاک اون بزرگوار بقای عمر سرکار عالی باشه. قرار بود یه سیاهه از اهل مدعا فراهم کنی. بله انجام شد خانم.
بفرمایید خدمت شما. همین 4-5 نفرن؟ البته تا 1-2 روز پیش 10-12 نفری بودن که همگی اهل بقیه‌ان، جز این 4-5 نفر که پاسمشتر از بقیه‌ان. عنایت الله خان، دوقلوهای صحرا رودی، مسعود خان و معقول خان. میخوام از همه‌شون بشنوم. چی میدونی از این عنایت الله خان؟ عرضم به خدمتتون که چی بگم که توهین نباشه به نوه عموی شما و بزرگ آقا. همان محرم خانزاده. بگو حرفتو. بله چشم. راستش این آقا بندی منقل بیچاره. با این وجود چند باری اشاره کلا کرده اومد امارت. بی خود و بی جهت صرف سرگوش آب دادن. بعدم یه چند کلومی پروند که بعد از بزرگ آقا از همه بزرگتره، به قید سن و سال البته. این امارت دلگشا شمال تهران قابل شما نیست. اما بزرگ آقا شفاهن گفته بودن تمایل دارن با فراغت و آرامش کوچ کنید تهران. همه چی مهیا، از کلفت ها و نوکرات ها، هر چی که بخواین بگین بهشت برین. عنایت میفرمایید عنایت الله خان؟ بله گوشم با شماست. تا آخر عمر کم و کسر نداریم. قباد هم راضیه به همه وصیت‌های شفاهی. فقط منتظر روز 40 که جای دوست و دشمن سواشه. ببینید برقص خانم، مطلب به مکث و تأمل بیشتری نیاز داره. پاسخ بنده کمینه بمونه برای همون مراسم 40. این یکی بعد تو باقالی هست. پسرداییتون مسعود خان، خوددار و موزی. خبرش رسیده که رفته نشسته با ریسفیدای فامیل حرف و حدیث کرده که اگه قراره کسی بشه جانشین بزرگ آقا، حتما آقا قباد نیست که تجربهش کمجونه. ظاهرا هم نقطه ضعف نداره. یعنی من دستم به چیزی بند نشد. این وقت روز و گراند هتل خالی از مشتری عجیب نیست؟ به میمنت دیدار شما چند ساعت که سهله. لازم باشه امریه میدم چند روزه این مکان رو قروق میکنم. تا اونجایی که خاطرم هست دخترم به جان شما زیاد اهل مبالغه نبودید. لذا برای انبساط خاطر من هم که شده بدون مقدمه برید سر اصل مطلب. حکماً بی خبر نیستید در باب چه موضوعی میخوام صحبت کنم. بله. شکی نیست تجربه قباد دیوان سالار اگه به قد بند انگشت باشه، تجربه شما از اینجا میکشه تا دب اکبر. همه ماجرای نیست، ولی آدمایی که واسطادن خون خرابی دیوان سالارا و وابسته هاشون رو تماشا کنن رخنه نمی کنن در کم و کاست تجربه طرف، رخنه نمی کنن در گذشته طرف. قباد دیوان سالار گذشتش عین کف دست روشنه. مگه مال بقیه تاریک سرکار خانم؟ شکر خدا که همه ما 7 پشت گذشتمون زلاله، مثل آب روون، عین خود من. خونی که تو رگ‌های شماست بلقیس خانم تو رگ‌های منم هست. پسردایی دخترم این بالاخره. شما خاطرتون نیست، ولی من هنوز بازی بچگیاتون یادم هست. این از بد اقبالی ما بوده که سعادت دیدار شما روز به روز کمتر شد. اختیار داریم. موضوع به این سادگی ها نیست. کیه که فکر نکنه گذشتش این آب روونه؟
اما لغز خونا هم کم نیستن که میخوان توی ایل و تبار آدم رو در بیارن. یه چیزایی هیچ وقت فراموش نمیشه مسعود خان. اگر اشاره شما به اون مزخرفاتی که یه زمانی مردم پشت سر پدر و مادر من میگفتن، بشینین لطفاً. من که اول گفتم اینا لغوزه، مزخرف چرت و پرته. وگرنه دایی من کسیه که با کلفت خونه سیغه بخونه، بعد زنشو ول کنه گم و گورشه تو کوه کمر، 2 سبا بعدم بچه بغل برگرده. دیگه این لحظم تحمل نمی کنم. شما که این لغوزو از یه زبون تحمل نمی کنین، چطوری میخواین پچو با پچ کل شهر رو تاب بیارین؟ بفرمایین بشینین لطفا. خودتونم بهتر میدونی. تا آدم تو چش نیست زبونا بسته است. خدا نکنه آدم تو چش بیاد، اونم سرسلسله دیوان سالار بودن، همه ی زبونا میفته به خارج. همه این یمین و یسار رفتنهای حضرت عالی جهت اینه که برادرزادتون رو بشونین جای بزرگ آقا. بسیار خوب. باشه دخترم، بهش فکر میکنم. فکر چیز خوبیه پسر دایی. روز بخیر دخترم. برادران سحر و رودی اینا نمیتونن ادعایی داشته باشن. از زمینای تپه‌های عباس آباد هر کدوم یه تیکه به نامشون کن. امروزم بهشون خبر بده. میخوام برای 40م نمکگیر باشه. درختان از ما ایستاده ترند و از ما هوشیارتر. 3 ماه به خواب زمستانی فرو می روند، سپس برمی آشوبند علیه خمود و جمود زمستان. درختان از ما ایستاده ترند که ما 2 سال است خوابیده ایم و بیدار نمی شویم. انگار بیدار نخواهیم شد. این خواب زمستانی تا کی و تا کجا؟ اینجا بشینی؟ زمان ما را به یغما میبرد. زمان به یغما برنده ترین به یغما برندگان است و ما فراموش میکنیم روزهای دشواری را که شور بهاری در خزان اندوه و سرخوردگی خاموش شد. روزی که قطب نمای وجودمان را گم کردیم و گم شدیم. خب بقیه‌اش کو؟ فعلا همینقدر نوشتم. البته تو شرایط معاصر نوشتن همینقدر هم شاهکار خانم. حالا همین چطوره؟ خوش نثر، تمیز، عمیق و خیلی اساس بیا منو بگیر. اساس بیا منو بگیر؟ یکی از این آرومتر شهرزاد. فقط کلمه کودتا رو نگفتی، وگرنه اشاره به 2 سال خواب ملت و سرخوردگی خزانی و شور بهاری اصلا شره میکنه دیگه فرهاد جان. یعنی الان داری به من میگی که این مطلب رو ندم برای چاپ به روزنامه؟ من هیچ وقت چنین چیزی ازت نمیخوام، حتی اگه ببینم داری با سر میری تو دهن اژدها. اگه به دلت چیزی رو بنویسی باید بنویسی. من نیومدم پاتو ببندم فرهاد، اومدم راه تو باز کنم. وگرنه فرق من چیه با شربونی چیه اگه بخوام قلمتو بخوش کنم با ترس و لرز و ملاحظه؟ بله؟ تا کی باید منتظر بمونی؟ صبر کن بگم فعلا با سواسون با سومیش میگم. عجیب نیست شهرزاد؟ بنایی مثل نقش جهان 33 پل وجه شجاع و نترس انسان ایرانی رو بیدار میکنه. منظورت به حرف منه؟ نیومدم پاتو ببندم، اومدم که راهتو باز کنم. خیلی باهوشی. اینجوری هوش عاشق باعث میشه من حواسم باشه از بعد اون جمله چقدر هی دنبال بهانه پیشش بکشی، بلکه باورت بشه با تعارف نکردم. خب به من حق بده خب تعجب کنم.
تو 2 سال پیش اینجوری حرف نمیزدی؟ یادته؟ کافه نادری، همین روزا. یادم ازم خواستی اسم مقاله‌مو عوض کنم. دیدار با مرغ آمین به جای دیدار با مرغ آمین در روزگار آزادی. چه یادته؟ حتی یادم چی پوشیده بودی؟ یک کت دامن قرمز. دوخت سعیده. بچه بودم 2 سال پیش. زندگی قرار بود برام آب روون باشه، نه باطلاق که پام گیر کنه تو دقیقه هاش، ثانیه هاش حتی. صبر کن ببین باز چه آب روونی بشه. رودخونه میشه، اصلا میشه زاینده رود. حالا این آقای با فضل و کمالاتی که قرار زندگی رو برای من بکنه آب روون زاینده رود، فکر نمی‌کنه نباید ما دست خالی بریم شیراز؟ 1-2 جعبه گز اصفهان میگرفتیم، سوغاتی میبردیم، بد نبوده. خوب شد گفتی شهرزاد. بذار ببینه. آها اونجام گز انگبین. فرهاد جانم. پولکی نبات هم بگیر، سعید خیلی دوست داره. باشه. چیه؟ خیلی خوب الان برمیگردم آزادی. این یارو گنگره شیفهمش کردی یا نه؟ آره خیالت راحت باشه. خدا دختر مالی مردم از خدا گندمو کی میخوره گندمو موش میخوره موشه و گندم گلی گندم از خدا دختر مالی مردم از خدا گربه را کی میخوره گربه را سگ میخوره سگه و گربه و موشه و گندم گلی گندم ای خدا دختر مالی مردم ای خدا ماشاءالله یه دست محکم براش بزنی گندم گلی گندم ای خدا دختر مالی مردم ای چقدر این کجا میری؟ بیا کو فرهاد مواظب باش. دیگرین ابر بهاری جان باریدن ندارد این گل خشکیده دیگر ارزش چیدن ندارد این همه دیوانگی را با که گویم آبروی رفته ام را در کجا باید بجویم پیش چشمم چون به نرمی میخرامی در درونم می نشیند شوکرانه تلخ کامی نام تو چون قصه هر شب می نشیند بر لب من وسعت پایان ندارد در 1001 شب من روی بالینم به گریه نیمه شب سر میگذارم من
از تو این دیوانگی را هدیه دارم من. عین حال سبز تازه فصل بیبارم تو کردی، تو بی نصیب و بی قرار و زار و بیمارم تو کردی. تو غم عشق تو مادرزاد دارم، نه از آموزش استاد دارم. بدان شادم که از یمن غم تو خراب آباد دل آباد دارم، خراب آباد دل آباد. ای دریغا از جوانی سوخت و دود هوا شد پیش رویم زندگانی. با خودت این نیمه جان را، این دل بی آشیان را تا کجاها میکشانی. عین حال سبز تازه فصل بیبارم تو کردی، تو بی نصیب و بی قرار و زار و بیمارم تو کردی. تو طاقت ماندن ندارم، آهی دنیا خدا حافظ، میروم تنها ای گل زیبا خدا